دوستان برادر السلام علیکم، ما هستم کاظم و در یوتیوب چینل کاظم ولاگز شما را خوش آمدید میگم. و امروز ما موجود هستیم در دفتر سید الشهدا که سید مهدی آقا و فرمایش دوستا بود از استرالیا که آقا جان گفت که سید مهدی آقا هم کسی که انترویو کنین که اینا بسیار کاری خیر منن برای مردم که است دیگه امروز موجود هستم. السلام علیکم آقا مهدی. سلام. خیریت سر جور هستین؟ سلامت باشید. سر کم درباره چیزای خوب بگین اداره که است که اغراض و مقاصد از چی است اور از کی شما این کار خیر شروع کردین؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. از تمام اول خما شکریه شما را دامن آقا کی شما مور موقع دادین که تاکي مو کارکردگی و اغراض و مقاصد اداره خورا برای مردم واضح کنیم. اداره سید الشهدا نامشی در تمامی دنیا معلومه، مردمایی که قد از مواسطه بودن در علاقه زندگی مونن تمام میشناسن، خبر دارن که اداره سید الشهدا صرف در نیم پلیٹ یا در ساین بورد نیه، همیشه عملی طور پر در هر میدان در صف اول در هر کجا سید الشهدا ټیم شی بوده، موجود بوده و کارهای خورا انجام داده. از کرونا گرفته تا سیلاب، از سیلاب گرفته تا هر آفاتی که در تارگت کلینگ وغیره در هر مسائلی که در مابین منطقه شده سید الشهدا الحمدلله ادارهشی موجود بوده و برای مردم خوب کار کرده. مقصدی از اداره اینمیه که ما برای مردم خو که در اینجا زندگی مونه آسانی پیدا کنی تا چی حد را ما میتونی قد مردم خو کمک کنی و آسانی پیدا کنی. اینمی مقصد از اداره سید الشهدا ویلفیر سوسایتی اند اسکاوتس گروپ است. دیگه سری برای اداره شما که است که سپورت و ملت شما را که چرا به سپورت کس کو کلام اداره نمیشه. آقا صاحب درباره ازی کم بگین سر. اینمی سوال را خو باید هر کس از ما پرسان کنه. ما ایر دوست داره که مردم باید از ما ایر سوال کنه دروازه اداره سید الشهدا وازه مثل دیگه اداره وری نه. دیگه اداره مگه تو مر دونیشن بیدی باز بی از ما سوال کو. ما همیشه ایر موگی که اگو کس ما را 1 روپیا هم دونیشن نداده باز هم ما پابندی که او آدم را حساب بیدی. او کسی که در منطقه از ما زندگی نکرد از ما هسته ما رو میشناسه در علاقه ما پابندم که برادر اداره پابنده اداره سید الشهدا که او را حساب بیده، چای او دونیشن میده چای دونیشن نمیده. در می منطقه زندگی نکرد از ما زندگی نه، ما پابندی برای ازم بگی. بعضی سوال شما بسیار منطقی سوال، بسیار خوب سوال. ظاهره یک از کلان اداره چریتیبل اداره، یک خیراتی اداره، ایره هیچ کس گفته نمیتونه در گردن خو یا در چاکین خوده که ما اداره را ما میچلن، ما هم گفته نمیتونه. ما خو همو سرکردای از اداره را بچه میچلن. ما خو خالی در رو برویم که بلده اداره میشی اگو جای گپ مگی اصل کار را خو بچه مونه. دونیشن مسئله دونیشن شما گفتین بالکل مور مردم دونیشن میدن در هر مسئله ما مور مردم سپورت نه. هر چیزی که ما درخواست کده برای مردم، هر پروگرامی که پیش کده در پروگرامای ما مردم قد از ما سپورت کده مور دونیشن میدن که الحمدلله در روبروی تمامی دنیا که ما بهترین اجتماعی شادیه را کراو کده در مابین هزارتا که شاهد و گواهیش تمامی دنیا است. بغیر از او راشن پیکیج پروگرامای ما در ماه روزه بغیر از او همیشه کمتون برادر که کمکا مردم مونم برای هر کس که میدیم و دمزو آدم ها میرسانی. مابین اداره سید الشهدا پروگرام سلائی کڑائی جاری و ساریه که بسیار در قلیل بسیار در کم فیس و فیس را مزی خاطر اشتیمو اگر نمو را 4 برنامه را 4 ترایمستر را فری چلا فری را باز مردم اینجا قدر نه همزو خاطر اگو کم بلش اشتی که همی مردم اگر 100 روپیا میده دیلش دمو 100 روپیشی موسازه ما همینجا یک هنر یاد گرفته بدر میشه. کمپیوتر کلاسیز ما یک چند وقت دیسترب بود از خاطر بجلی و غیره نظام بجلی ما صحیح نبود. حالی او رم بخیر ما درست کده انشالله بزودی کمپیوتر کلاسیز رم ما
شروع مونی مو آف ترایمستر بچه را اینجی فری موبایل ریپیرینگ سیستم یاد داد که بچه یاد گرفت هر کدامش از اینجی بدر شد رفتن برای خود دکان واز کردن بله پای خسته شدن کاروبار خوردن بسیار خوب کار کردیم سر بغیر از او مو بلد ارنجمنت یونت داره که اگه کس خون ضرورت چی موشه بسیار در زودترین وقت مو خون بندوبست کده آدم برایش فرش دونر رایی مونی مو در RBC اکاونت داره اونجی خونی از مو جمع کده همیشه اگر اگه کس ارنج نموشه او چیم برای خون دادو نموره از RBC مو برای مردم خون بندوبست مونی تحویل چی مونی مو اینمی کارا را صرف تو کوی آقا ای طرح که اینمی در مابین خونی آدم یک شوقه ایتر نیم مور اکثر مردم مگه اینا دیونه خانه والای خدون ما مگه دیگه مردم را خیلی که مگه شما دیونه شیرم که سک لاش پیدا شده بود او زو کارا بله شما بود همو جنازه را مو بدر کدی جنازه را مو بدر کدی برادر قدی پولیس برادر مو یک جای شده برایش او پولیس فسیلیتیت کدی اون مو جنازه را مو بدر کدی ما دیدم مامون چی بودم بغیر از او هم برادر موگم در هر جای اگو فردی از مو فردی حضرت اگو فردی حضرت اگو جای ضرورت مشم مورا مو خود خو میرسانی برایش سر چند زنا اینجی که است سلاحی کاری یاد میگیره پیش روزانه 130 سیاسر مایا اینجی در سه مختلف کلاسز سه تایمینگ مو برایش یشته در مو سه تایم ما اینجی سلاحی کاری را کلاس یا یاد میگیرن مورا در روز تایم اور این اجتماعی شادی که شما بینیم اور دبنه ازی پروسیجر ازی چیه یعنی آدم که سر رشته خودشی پیدا کرده میره اجتماعی شادی یعنی رنگا بچه‌ای کی نکاح کردن از اول عروسی نمیتن عروسیشی مسئله از نگاه خرچه یا از اگه مسئله دیگه عروسیشی بسیار گرانی آجکل که سپورت نمیتن بس پروسیجر از مو اینمیه که مو نکاح نامه را قدی دو دن شاهد از طرف بیری دو دن شاهد از طرف داماد گرفته اونا را در اجتماعی عروسی میشنه البته مو ایره نمیخوایی که کردیت بگیری که مو اجتماعی عروسی غریبه را کراو ای مابین ازی ای سنس نیه اگو بچه سرمایه دار پیسه داره مگر باشه بایه بگه ما در اجتماعی عروسی میخواییم میشیم مور بسیار در کمال میل میشن ایخو بسیار خوب بامانه بسیار در شوق که خرچه کم باید دیگم که سنه در تاکی امی چیز را مو پروموت کنی اور ای امی عرصیه ارزان شونه آسان شونه تاکہ زیاد سے زیاد بچہ از مو بیتن آرسی آلی بلی از مو آرسی کے سر 1 کروڑ روپیہ را ٹچ ملا بله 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 اور ای کارا که شما منینی بسیار خوب کار است در ذریعه ازی که است محدود چیزا که است وسایل محدود نفر چیزا باشه که آرسی دا ارزان چیزا خلاش نه بله بچه والا که است بوج نشنا زیاد نه این بسیار خوب اقدام شما است دیگه دوستا آقا صاحب که است رئی بودن ایران رئی بودن بس ما اقدار گفتم که آقا صاحب یک ریزه انترویو برای موم یک ریزه یوتیوبر هستی دیگه فرمایشا بود بس آقا صاحب بسیار مهربانی کرد بلی از ما که بای مرتین داد حالا که اگنا کسته امشاو ایران رایی هستم آقا مو دعا منی برای شما برای هر فردی که برای ازی جامعه یک مثبت قدم بالمونه مو همیشه دعاگوی مو سپورتری مو نظریات مو اینمیه که مردمی که برای مردم خو کارمونه موقع دزوی استایی چایو در هر شکل باشه سیاسی مذهبی از مو هسته بیگانه فقط مفاد چی فایده شی در مردمی از مو برسه مو در اول صف در پالوشی استاده بالکل بالکل تشکرش اور ما همیشه گفتم عالم مگم در ذریعه تروی چینل خو کسی خیال نکنه که ما نفر یکو آدم هستم ما دوستان نفری کس نیم ما نفری خود خوستم من اگر هر کس برای کار خو برای کاری خیر خو اگر میخواه ویدیو جور کدو کستا ما برای زو حاضر هستم چاہے ایگو سیاسی چیزا باشه لیکن صحیح مثبت باشه نگیٹیو چیز رو کستا نا ما گای ویدیو نمونم دیگه از تمام شما بسیار مهربانی تشکر بسیار بسیار امید کنم که اینترویو سے مهدی آقا کستا خود شما مدا باشه
और इंशाल्लाह दुआ किन برای ازموم برای آقام که است که اینا نمیتر کاری خیر کده بوره اینا که است خدا جزا بده. بسیار مهربانی، تشکر بسیار. خدا حافظ. بسیار تشکر.